بعد از ویدیوی زنبور عسل کامنت‌های زیادی از شما گرفتم که در مورد مورچه و موریانه هم ویدیو بساز. امروز میخوام در مورد موریانه ها صحبت کنم. فقط همینقدر بگم که اگه فکر می‌کنید زندگی زنبور عسل عجیب بود، پس باید این یکی رو ببینید. موریانه یکی از متمدن‌ترین موجودات این سیاره است، با رفتاری شبیه تمدن‌های پیشرفته و قدیمی که توی فیلم‌های علمی تخیلی می‌بینیم. پس بدون اتلاف وقت بریم از قسمت‌های مختلف زندگی این حشره مرموز سر در بیاریم. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک از جنوب کالیفرنیا است. یه شرکت پیشرو در تولید سنسورهای دقیق و قابل اطمینان. سنسورهای فیوتک همه جا هستن. اندامهای مصنوعی، ابزار پزشکی، ساعت‌های هوشمند، ربات‌ها، کاوشگرای فضایی و خیلی موارد دیگه. برای اطلاعات بیشتر به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو هست. گونه‌های مختلفی از موریانه‌ها وجود داره، ولی ما امروز می‌خوایم موریانه‌های زیرزمینی رو بررسی کنیم، چون از بقیه پیشرفته‌تر و متمدن‌ترن. شهر بزرگی که اینا زیر زمین می‌سازن از تعداد زیادی حفره تشکیل شده که نقش خونه‌ها و خیابونا رو دارن. جمعیتش میتونه به 4-5 میلیون برسه، خیلی بیشتر از کلونی مورچه‌ها و زنبورها. مردم هر شهر به 3 دسته کلی تقسیم میشن. گروه اول موریانه‌های کارگرن که طبق معمول بیشترین تعداد رو دارن. گروه دوم سربازهان که کارشون محافظت از شهر و مردمشه. سومی هم موریانه‌های مولد که اینا برخلاف دوتای قبلی توانایی تولید مثل دارن. بعضیاشون نرن، بعضیاشون ماده. ملکه و پادشاه این شهر از همین موریانه‌های مولد به وجود میان. اجازه بدید با ملکه عجیبشون شروع کنیم. اولین چیزی که جلب توجه میکنه شکم خیلی بزرگشه. ولی ملکه همیشه اینجوری نبوده. غذای مقوی و زیادی که پرستارا بهش دادن باعث شده دستگاه تولید مثلش اونقدر رشد بکنه که دیگه نتونه از جاش تکون بخوره. شکم ملکه پر از تخمه و طولش ممکنه حتی به 10 سانتی متر هم برسه. دائما منقبض و منبسط میشه، محتویاتش هم از زیر پوست قابل دیدنن. اما رژیم غذایی ملکه دقیقاً چیه که میتونه همچین بدن غولاسایی رو ساپورت کنه؟ میدونیم که خوراک موریانه ها معمولاً از چوب و شاخ و برگ درخت‌ها و گیاهای مختلف تشکیل شده. اینا ارزش غذایی چندانی ندارن چون بیشترش سلولوزه، همون چیزی که دیواره سلول‌های گیاهی یا سلول‌های چوب رو میسازه، یه ماده به شدت دیرهضم. موریانه‌ها باکتری‌های مخصوصی داخل روده‌هاشون دارن که این سلولوزهای خورده شده رو تخمیر میکنه و میشکنه به مولکول‌های ساده‌تر تا بشه جذبش کرد. یعنی همون کاری که حیوانات گیاهخوار انجام میدن. موریانه‌های پرستار این غذای هضم شده رو بالا میارن و به خورد ملکه میدن. این روش بین حشره‌های اجتماعی خیلی رایجه. بهش میگن تروفالاکسیس یا تبادل خوراک. زنبورهای عسل هم از این تکنیک استفاده میکنن، ولی مورچه‌ها و موریانه‌ها یه مقدار جلوتر رفتن و چندشتر شدن. بعضی وقتا مواد غذایی رو به جای دهن از انتهای بدن خارج میکنن و به خورد بقیه میدن. موریانه این کار رو زمانی انجام میده که میخواد باکتری‌های مفید داخل روده‌هاشو منتقل کنه به بدن ملکه یا بقیه اعضای شهر تا بهتر بتونن سلولوز رو هضم کنن. خلاصه یک کثیفکاری عجیبی داخل این شهر تمیز برقراره که جلوتر نمونه‌های بیشتری ازش میبینیم. وظیفه ملکه فقط تخم گذاریه. از این طرف پرستارا دائما از دهن خودشون بهش غذای هضم شده میدن، از اون طرف پشت سر هم تخم میذاره، هر 2-3 ثانیه یه دونه. این کار رو تقریبا به مدت 15 تا 20 سال به طور شبانه روزی ادامه میده تا آخر عمرش. پرستارها این تخما رو برمیدارن میبرن داخل خونه‌های مشخصی برای پرورش. یه عده دیگه هم دائما بدن ملکه رو با لیسیدن تمیز نگه میدارن و مدفوعش رو جمع میکنن. بنابراین شاید بشه گفت ملکه اسم درستی برای این موجود نیست، چون نه فرمانروای شهره، نه دستوری به موریانه ها میده، بیشتر شبیه یه برده تخم گذاره. برده‌ای که اگه به هر دلیلی تنها وظیفه‌ش رو درست انجام نده، قطعش میکنن و میخورنش. هر جایی که ملکه موریانه ها رو میبینید یه همراه کنارش هست که از ملکه کوچیکتره ولی از بقیه موریانه ها بزرگتر. این پادشاه شهره.
برخلاف زنبور عسل نر که بعد از جفتگیری میمیره، موریانه نر تا آخر عمر یعنی حدود 10-15 سال کنار همسرش میمونه و وظیفه تولید مثل و حمایت از ملکه رو انجام میده. بریم سراغ کارگرها. موریانه های کارگر نسبت به بقیه حشرات عمر طولانی دارن. میتونن تا 1-2 سال یا بیشتر عمر کنن. اینا معمولاً ماده های عقیمی هستن که خودشون به گروه های مختلفی تقسیم میشن. مثلا بعضیاشون مأمور کفن و دفن مردهان. توی یه شهر چند میلیونی روزانه صدها یا حتی هزاران موریانه میمیرن. اگه جسدشون همینطور داخل خونه ها و خیابونا باقی بمونه، خیلی زود میکروبات تمام شهر رو آلوده میکنن و کلونی از بین میره. از بدن موریانه های مرده مواد شیمیایی خاصی منتشر میشه که مقدار و ترکیبش با گذشت زمان تغییر میکنه. مامورای کفن و دفن با بو کشیدن همین مواد میتونن تشخیص بدن که چقدر از مرگ هر موریانه گذشته. اگه تازه مرده باشه، همونجا میخورنش تا مواد غذایی بدنش هدر نره. اما اگه بوی بدنش نشون بده خیلی وقت پیش مرده، دیگه بهش لب نمیزنن، چون عفونی شده و باعث بیماری میشه. یا از لونه میبرنش بیرون یا اینکه همونجا زیر خاک دفنش میکنن. با این کار شهرشون همیشه تمیز میمونه و بیماری‌های واگیردار شیوع پیدا نمیکنه. قسمت جالبش اینجاست که مامورای کفن و دفن همین مرده هایی که میخورن رو بعد از هضم کردن از طریق دهن یا انتهای بدنشون به خورد ملکه و بچه ها و بقیه موریانه ها میدن، چون منبع خوبی از نیتروژنه که داخل غذاهایی مثل چوب کم پیدا میشه. اینجوری این ماده مفید رو بین کل اعضای شهر پخش میکنن. مخصوصا مقدار زیادی از این شیره جنازه ها به ملکه میرسه، چون خیلی به کارش میاد. غیر از مامورای کفن و دفن، موریانه های غذارسان هم وجود دارن که مواد مختلفی مثل چوب رو میخورن و هضم میکنن، بعدش توی کل شهر میچرخن و با دهن خودشون این غذا رو تقسیم میکنن بین بقیه موریانه ها. در واقع تمام کلونی شبیه یه معده بزرگه که انواع غذاها باید به طور یک نواخت بین همه قسمتاش پخش بشه. این موضوع یکی از اصلی ترین دلایل موفقیت این حشرات اجتماعیه. یه تعدادی از کارگرها هم مسئول نظافت شهرن. مدفوع بقیه موریانه ها رو از جاهای مختلف جمع میکنن و میبرن میریزن داخل یه خونه مخصوص. برای همین شهرشون همیشه تمیزه. بعضی وقتا هم این مواد دفع شده رو دوباره میخورن تا هر چیزی که توش باقی مونده هدر نره. مخصوصا وقتی که شهر با کمبود غذا روبرو باشه بیشتر این کارو انجام میدن. اما بعضی از گونه ها به جای این کثیفکاری ها از یه روش هوشمندانه تر برای هضم سلولوز استفاده میکنن. داخل دستگاه گوارش اینا میکروب هایی که سلولوز رو میشکنن وجود نداره. در عوض چوب و شاخ و برگ رو میجون و خمیر میکنن و یه مقداری از مدفوع خودشون هم بهش اضافه میکنن به عنوان کود. بعدش اینا رو به شکل توده های پیچ در پیچ در میارن که اینجا میتونید به رنگ سفید ببینیدشون. در نهایت یه نوع قارچ خاص روی این توده ها رشد میکنه. این قارچ سلولوز داخل چوب ها رو میشکنه و تبدیل میکنه به مواد ساده تر که برای موریانه ها قابل خوردنه. یه جورایی شبیه یه معده بیرونی عمل میکنه. کنترل موریانه ها روی دما و رطوبت این مزرعه های پرورش قارچ اونقدر خوبه که حسابی رشد میکنن و از زیر زمین بیرون میان. اینا معروفن به قارچ موریانه که بعضیاشون اندازه خیلی بزرگی دارن و برای ما هم قابل خوردنن. گروه بعدی کارگرها وظیفه‌شون ساخت و ترمیم خونه‌ها و خیابونای شهره. معروفن به موریانه های معمار. تونل های شهر موریانه ها اینطور نیست که فقط سوراخ‌هایی داخل خاک باشه. این حفره های پیچ در پیچ رو با یه نوع سیمان مخصوص میسازن که واقعا محکمه. برای تولیدش خاک رو با بزاق خودشون گل میکنن و یه مقدار مدفوع هم بهش اضافه میکنن. این ترکیب حاوی آنزیم هاییه که باعث میشه بعد از خشک شدن ساختار خیلی محکمی پیدا کنه.
موریانه‌ها این لایه‌های گلی رو تا حدودی فشرده هم می‌کنن تا استحکامش بیشتر بشه. بعضی از موریانه‌های زیرزمینی که داخل آفریقا و استرالیا و آمریکای جنوبی زندگی می‌کنن، تکنیک‌های شهرسازیشون خیلی پیشرفته‌تر شده. اینا بالای لونه‌هاشون روی سطح زمین تپه‌های بزرگی می‌سازن که پر از تونل و حفره است. جنس این تپه‌ها هم از همون سیمان مخصوص موریانه‌هاست. در مورد دلیل ایجاد یه همچین ساختاری ایده‌های مختلفی وجود داره. نظری که بیشتر پذیرفته شده اینه که این تپه‌ها برای تهویه شهر موریانه‌ها کاربرد دارن. با وزش باد هوای خنک‌تر از حفره‌های پایینی وارد میشه و هوای گرم و مرطوب از بالا میره بیرون. موریانه‌ها با تنظیم و باز و بسته کردن این حفره‌ها میتونن دما و رطوبت داخل شهر رو کنترل کنن. این تپه به عنوان ریه‌های کلونی عمل میکنه. ارتفاع بعضیاشون که قدیمی‌ترن به چندین متر میرسه. حتی میتونن به اندازه یه ساختمون 2-3 طبقه باشن. اونقدر محکمن که نه باد خرابشون میکنه نه بارونهای شدید. هرچند موریانه‌ها هر آسیب جزئی رو بلافاصله تعمیر میکنن. هر تپه توسط چند نسل از موریانه‌ها ساخته شده. معمولاً هر چقدر قدیمی‌تر باشه بزرگتره. هر وقت یک کلونی از بین میره ولی شهرش باقی میمونه، موریانه‌های دیگه‌ای میان تصاحبش میکنن. جاهایی که جمعیت این حشرات زیاده، هزاران تپه ساخته شده با شکل‌ها و اندازه‌های مختلف. مثلا یکی از پرتراکم‌ترین مناطق سکونت موریانه‌ها جنوب آفریقاست. بعضی از این تپه‌ها به طرز باور نکردنی قدیمی هستند. مثلا توی برزیل تپه‌هایی پیدا شده که حدود 4000 سال قدمت دارند با 2 متر ارتفاع و 9 متر عرض. پس ما تنها موجودات این سیاره نیستیم که ساختمونامون از هزاران سال پیش باقی موندن. اما طبق معمول موریانه هم دشمنای خودشو داره. این دشمن میتونه حشرات مختلفی باشه مثل عنکبوت‌ها و سوسک‌ها و مگس‌ها، ولی خب اصلی ترینش مورچه است. اصلا مورچه معروفه به دشمن خونی موریانه. توی نگاه اول شاید بعضیا فکر کنن این دوتا حشره از یه جد مشترک ایجاد شدن، ولی اصلا اینطور نیست. خیلی با هم متفاوتن. موریانه‌ها بیشتر به سوسک حمام نزدیکن، در حالی که مورچه‌ها با زنبورها جد مشترک دارن. ایده هایی وجود داره در مورد اینکه دلیل زیرزمینی شدن موریانه‌ها حمله‌های مداوم مورچه‌ها بوده که اینا رو می‌کشتن و به عنوان غذا به لونه‌هاشون می‌بردن. همین خطر دائمی باعث شد اون موریانه‌هایی که بیشتر وقتا زیر زمین یا داخل شکاف چوب‌ها زندگی می‌کردن، شانس بیشتری برای زنده موندن داشته باشن. بنابراین کم کم در طول میلیون‌ها سال به این سبک زندگی خو گرفتن و سیستم بدنشون هم کاملا تغییر کرد. غذاشون شد چوب و ریشه درخت‌ها، پوستشون هم آسیب پذیر شد و دیگه تحمل نور مستقیم خورشید رو نداشتن. با زندگی توی محیط کاملا تاریک، چشما دیگه عملاً به کار نمی اومد. پس موریانه‌ها به مرور زمان چشمای خودشون رو از دست دادن و نابینا شدن. با این حال روی پوستشون گیرنده هایی وجود داره که میتونن فرق بین نور و تاریکی رو تشخیص بدن. این محدودیت باعث شد موریانه‌ها حس بویایی فوق‌العاده‌ای پیدا کنن. با شاخک‌های حساسشون فرمون‌ها و مواد شیمیایی رو تشخیص میدن و توانایی خیلی خوبی هم توی درک لرزش‌های محیط دارن. اینجوری داخل شهر ظلماتشون مسیرها رو پیدا میکنن و با همدیگه ارتباط میگیرن. توی این شهر نابیناها یه استثناء هم وجود داره. موریانه‌های مولد هنوز چشمای خودشون رو از دست ندادن، چون برای جفتگیری باید بتونن محیط اطرافشون رو ببینن. جلوتر بهش میرسیم. شاید در آینده همین اتفاقی که برای موریانه‌ها افتاده برای ما هم پیش بیاد. شاید یه تمدن بیگانه یا حتی یه هوش مصنوعی از کنترل خارج شده به سیاره ما حمله کنه و مجبور بشیم زیر زمین زندگی کنیم.
بعدش هم به خاطر این سبک زندگی کلاً به یه مسیر متفاوتی بریم و تبدیل بشیم به یه موجود کریپی و عجیب و غریب. بعد از موریانه‌های مولد و کارگرها گروه سومو داریم، یعنی موریانه‌های سرباز که اینا هم معمولاً ماده‌های عقیمن. سربازا رو میشه به راحتی از بقیه تشخیص داد. هم هیکلشون بزرگتره، هم یه جفت آرواره کشنده دارن. همین آرواره‌های بزرگ باعث شده سربازا نتونن خودشون به طور مستقل غذا بخورن. موریانه‌های غذارسان دائما داخل شهر میچرخن و غذای هضم شده رو از دهن یا انتهای بدنشون به خورد این سربازها میدن. بنابراین سربازها اگه بیرون از لونه باشن از گرسنگی میمیرن. متلینک از این موضوع برداشت جالبی میکنه و میگه این وابستگی نظامی‌ها به مردم شهر باعث میشه هیچ وقت نتونن کودتا کنن و یه حکومت دیکتاتوری تشکیل بدن. البته خب میدونیم که حتی اگه وابسته هم نبودن قدرت انجام همچین کاری رو نداشتن. تعداد سربازها همیشه از کارگرها کمتره و وظیفه‌شون هم محافظت از بقیه موریانه هاست در برابر دشمن. این محافظت 2 حالت مختلف داره. حالت اول وقتیه که یه دشمن خارجی مثل مورچه ها سعی میکنن وارد شهر بشن. اول از همه برخورد میکنن به سربازهایی که جلوی دروازه های ورودی نگهبانی میدن. اینا با آرواره های بزرگ و قویشون تعدادی از مورچه ها رو نصف میکنن و میکشن. بعضیاشون هم با تکون دادن بدنشون صدای تیک تیک خاصی تولید میکنن که یه جور هشداره برای اینکه بقیه موریانه ها از شرایط خطرناکی که پیش اومده باخبر بشن. سربازای بعضی از گونه ها هم میتونن موقع خطر از خودشون مواد شیمیایی سمی ترشح کنن برای فراری دادن دشمن. اما یه تعدادی از مورچه های مهاجم از دروازه ها میگذرن و وارد شهر میشن. باز داخل شهر هم سربازها با قدرت تمام بهشون حمله میکنن. معمولا هیچ وقت اجازه نمیدن مورچه ها به مرکز شهر برسن و ملکه و پادشاه با خطر روبرو بشن. ولی خب اگه تعدادشون خیلی زیاد باشه ممکنه ملکه رو بکشن و شهر موریانه ها سقوط کنه. حالت دومی که سربازها نقش مهمی دارن مربوط به بیرون از شهره. بعضی وقتا موریانه ها مجبورن برای جمع‌آوری غذا از لونه‌شون بیرون بیان. این کارو شبها انجام میدن تا از نور خورشید و شکارچی‌ها در امان باشن. بنابراین بخش بزرگی از کارگرها و سربازها که تعدادشون میتونه از چند صد هزار تا باشه تا چند میلیون شهر رو ترک میکنن و پا میذارن به دنیای خطرناک بیرون. کارگرها داخل صفهای منظمی حرکت میکنن و دو طرفشون چند هزار تا سرباز مراقب اوضاع هستن. قطعات چوب و شاخ و برگ درخت‌ها رو با خودشون به شهر میبرن و داخل خونه‌های مخصوصی ذخیره میکنن. اما با وجود این همه احتیاط بعضی مواقع پیش میاد که وقتی بیرونن مورچه ها متوجه میشن و بهشون حمله میکنن. اینجا کارگرها از ادامه جمع‌آوری غذا منصرف میشن و برمیگردن به خونه، ولی سربازها همچنان به جنگیدن ادامه میدن. بدن سربازها طوریه که سر و سینه‌شون زره محکمی داره ولی شکمشون نرم و آسیب پذیره. مورچه ها این نقطه ضعف رو یاد گرفتن و بیشتر شکم موریانه ها رو گاز میگیرن. برای همین سربازها سعی میکنن به مورچه ها پشت نکنن. به هر حال موریانه های سرباز همینطور که میجنگن به سمت شهر عقب نشینی میکنن تا اینکه در نهایت وارد شهر میشن و دروازه ها رو مسدود میکنن. بعضی از موریانه های زیرزمینی یه تکنیک دیگه هم دارن. خاک رو با بزاقشون گل میکنن و روی سطح زمین یا روی دیوارها تونل هایی میسازن که وصل میشه به منابع غذایی. با رفت و آمد داخل همین تونل ها غذا جمع میکنن. اینجوری هم از نور خورشید در امانن، هم از شکارچی هایی مثل مورچه. به اینا میگن تونل های گلی. مورد بعدی که باید بدونیم سیستم پرورش تخم‌های ملکه و تولید انواع مختلف موریانه هاست. پرستارها تخمایی که ملکه میذاره رو منتقل میکنن به خونه‌های مخصوص پرورش بچه‌ها. حدود 3-4 هفته بعد این تخم‌ها تبدیل میشن به لارو و میتونن شروع کنن به غذا خوردن. نوع غذایی که پرستارا به این بچه‌ها میدن تعیین میکنه که هر کدومشون در نهایت چه نوع موریانه‌ای بشه: کارگر، سرباز یا مولد.
دیدیم که غذای موریانه ها از منابع مختلفی تامین میشه. یکیش همون چوب و شاخ و برگیه که میخورن، یکی دیگه‌ش هم جنازه مرده هاست یا مدفوع اهالی شهر. هر کدوم از این منابع غذایی مقدار پروتئین ها و ویتامین ها و مواد معدنیش متفاوته. بنابراین پرستارها با ترکیب های مختلفی از این غذاها که داخل معدهشون هضم میکنن و بعدش به خورد بچه‌ها میدن، کنترل میکنن که هر بچه‌ای چی بشه. مثلا وقتی پروتئین های خاصی داخل غذای بچه زیاد باشه، هورمون هایی داخل بدنش تولید میشه که تبدیلش میکنه به یه موریانه مولد. یه ترکیب دیگه کارگر میسازه، یا مثلا یه رژیم غذایی دیگه بچه رو تبدیل میکنه به موریانه سرباز. غیر از نوع غذا، تعداد دفعات تغذیه هم روی این تغییرات اثر داره. تقریبا شبیه همون اتفاقی که داخل کندوی زنبورای عسل میفته. یه مسئله دیگه اینه که لاروهایی که تازه از تخم بیرون میان، اون باکتری‌های لازم برای شکستن سلولوز رو داخل شکمشون ندارن. برای همین پرستارها از مدفوع خودشون به خورد این بچه‌های فلک زده میدن تا این باکتری‌ها وارد بدنشون بشه. کلاً توی جامعه موریانه‌ها مدفوع نقش خیلی مهم و پرکاربردی داره، برعکس خیلی جوامع دیگه. آخرین مورد جفتگیری موریانه‌های مولد و ایجاد کلونی‌های جدیده. الان تعداد زیادی موریانه‌های کارگر و سرباز و مولد داخل شهر تولید شدن و جمعیت حسابی بالا رفته. هر گروهی هم مشغول انجام وظیفه خودشه. توی یه زمان مشخصی از سال موریانه‌های مولد بال در میارن. بعدش توی روز مناسب چند صد تا از اینا از شهر خارج میشن و پرواز میکنن. ضعیف‌ترها کم کم خسته میشن و برمیگردن، ولی بعضی از این نرها و ماده‌ها موفق به جفتگیری میشن. وقتی کارشون تموم شد، روی زمین فرود میان و بالهاشون به طور خودکار قطع میشه و میفته، چون دیگه تا آخر عمرشون نیازی به پرواز ندارن. اینا هیچ وقت به لونه قبلی بر نمیگردن. در عوض یه محل مناسب پیدا میکنن برای ایجاد یه کلونی جدید. خودشون هم میشن ملکه و پادشاه این شهر نوساز. بعد از یه مدت کوتاه ملکه داخل این لونه شروع میکنه به تخم گذاری. وقتی اولین تخماشون تبدیل شد به لارو، این پدر و مادر غذای هضم شده داخل شکمشون رو بالا میارن و به خورد بچه هاشون میدن. چند روز بعد اولین نسل موریانه‌های کارگر این شهر به بلوغ میرسن. تعدادشون که زیاد شد، دیگه هر گروهی یه کار مشخصی انجام میده. برای همین تمرکز اصلی ملکه و پادشاه میره روی تولید مثل. در کل دانش ما در مورد جزئیات زندگی موریانه ها هنوز خیلی کمه. زنبورای عسل رو میشه داخل یک کندوی شیشه‌ای بررسی کرد و زندگیشون رو از نزدیک دید. اما موریانه ها از نور فرارین. مطالعه رفتارشون کار راحتی نیست. به اضافه اینکه گونه‌های زیادی دارن با آداب و رسومی که یه وقتایی خیلی متفاوته. مثلا بعضی از کلونی‌ها بیشتر از یه ملکه و پادشاه دارن با یه شهر خیلی بزرگ و پرجمعیت. گونه‌هایی هستن که به جای اینکه زیر زمین باشن، داخل چوب‌های خشک یا چوب‌های مرطوب زندگی می‌کنن. همین خشک یا مرطوب بودن چوب باعث میشه کلاً رفتارهای متفاوتی داشته باشن. درسته که ما بعضی وقتا شهر این حشرات رو خراب میکنیم برای مطالعه یا هر دلیل دیگه‌ای، اما خسارتی که اونا به ما میزنن هزاران برابر بیشتره. فقط داخل آمریکا موریانه‌ها سالانه حدود 5 میلیارد دلار به سازه‌های چوبی خسارت وارد میکنن. یعنی هر 2 سال یه بار میشه با این پول یه تلسکوپ فضایی جیمز وب ساخت. حتی در طول تاریخ بارها پیش اومده که کتاب‌های ما رو خوردن و رشد علم ما رو به تأخیر انداختن. نکته عجیبی که وجود داره اینه که موریانه‌ها و زنبورای عسل با اینکه کاملا مستقل از همدیگه تکامل پیدا کردن، اما خیلی از رفتاراشون شبیه هم شده. مثلا همون پرواز جفتگیری یا اینکه کارگرها همگی ماده‌های عقیمن. با وجود تمام این رازها، فعلا منطقی ترین ایده‌ای که داریم همون پدیده ایمرجنسه که قبلا توضیح دادم. دقیقاً شبیه نورون‌های تکی داخل مغز ما که هر کدومشون فقط یه رفتار خیلی ساده انجام میده
یه سیگنال الکتریکی رو جابجا میکنه، ولی مجموع این رفتارهای ساده میشه یه فکر پیچیده. سال 2014 دانشمندای دانشگاه هاروارد با الهام از رفتار موریانه‌ها رباتایی ساختن به نام ترمس که از کلمه ترمایت به معنی موریانه گرفته شده. این ربات‌ها به صورت گروهی کار میکنن، ولی بدون اینکه از یه فرماندهی مرکزی دستور بگیرن یا با همدیگه ارتباط مستقیم داشته باشن. هر ربات به طور مستقل از بقیه با حسگرهایی که داره محیط اطرافش رو بررسی میکنه و طبق قوانینی که براش تعریف شده یه بلوک رو توی محل مناسب قرار میده. نتیجه این رفتارهای کوچیک و جداگانه میشه یه ساختمون با شکل دلخواه. هر کدوم از ربات‌ها هم که از کار بیفته بقیه به کار خودشون ادامه میدن. هیچ مشکلی پیش نمیاد. اینا هم میتونن دیوار بچینن، هم سازه‌های پیچیده‌ای مثل پل‌ها ایجاد کنن. کافیه اون برنامه‌ای که داخل هر کدومشون هست بهش دستور بده که مثلا اگه 2 تا از این بلوک‌ها کنار هم دیدی مال خودتو کجا قرار بده. این ربات‌های جالب در آینده که کاملتر بشن میتونن به شدت مفید باشن. مثلا تو مناطق سیل زده و زلزله زده خونه‌های فوری بسازن، یا قبل از اینکه خودمون پا روی یه سیاره بذاریم اینا رو بفرستیم اونجا تا برای ما ساخت و ساز کنن. به هر حال این پدیده‌هایی که طبیعت بعد از میلیون‌ها سال آزمون و خطا ایجاد کرده برای ما حکم یه بوستر رو داره که میتونه سرعت پیشرفتمون رو چندین برابر کنه. کافیه اسرارشون رو بفهمیم و به نفع خودمون ازش استفاده کنیم.